آهنگ جدید آشغال از شروین حاجی پور بعد از یک سال و نیم سکوتی که انجام داده بود. با ما همراه باشید، جزئیات انتشار این آهنگ رو بهتون میگم. سلام دوستان، به کانال حاشیه تیوی خیلی خوش اومدید، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب شروین حاجی پور که از حدوداً مهر ماه سال گذشته هیچ آهنگ جدیدی منتشر نکرده بود، بعد از یک سال و سه ماه سکوت بالاخره آهنگ جدید خودش به نام آشغال رو منتشر کرد. این آهنگ که مضمومش حال و هوای این روزهای شروین بود، تونست در ساعت اولیه انتشارش تمام رکوردها رو بشکنه. این آهنگ در کمتر از 24 ساعت بیش از 30 میلیون بازدید خوردش. ترانه آشغال شروین حاجی پور در 24 ساعت اول انتشارش فقط در پیج خود این خواننده 30 میلیون بازدید گرفت که تا بعد از برای یک ترانه پربازدید دیگر رو در کارنامه این خواننده ثبت بکنه. روزنامه شرق از ثبت رکورد در اینستاگرام توسط این ترانه خبر داد و نوشت این میزان بازدید بیشترین بازدید یک ویدیوی فارسی در اینستاگرام در سال اخیر هم بوده و یه رکورد محسوب می شده. ویدیوی برای اونیز در جریان اعتراضات سال گذشته نزدیک 40 میلیون بار دیده شد. اون از این حیث تونست رکورد خودش رو حتی بهبود بده. احتمال داره توی روزهای آینده این رقم بیشتر و بیشتر هم بشه. شروین حاجی پور بعد از انتشار قسمت کوتاهی از آهنگ جدیدش در پیج اینستاگرامش نوشت نمیدونم این چندمین باری است که برای به دادگاه احضار میشم. نمیدونم این ترس و بلا تکلیفی تا کی ادامه داره. فقط میدونم که وقتی برای رو مینوشتم برایم مهم نبود که هوای آلوده گریبان کدام ریه رو میگیره یا فقر در جیب هواداران کدام جناح سیاسی می نشینه یا انقراض پیروز چپ ها رو به سوگ می نشاند یا راست ها رو. اما می دانستم که قربانی تمام تون روی های جناحی ما مردم عادی هستیم و می دانستم که اعتراض لازمه تکامل است و تا مشکل را نشان ندهیم حل کردنش هم میسر نیست. می دانستم که ما مردم عادی هم حق داریم تا دلمان برای وطنمان بسوزد و به فکر آبادیش باشیم. حالا اما احساس می کنم که شاید اشتباه می کردم، شاید خاک را هم انحصاری کردند، شاید وطن برای ما مردم عادی نیست و آدمی بدون وطنش هیچ نیست الا زباله ای دور انداختنی. خب شروین حاجی پور آشغال خواننده مازندرانی متولد 10 فروردین سال 1376 هستش. فارغ التحصیل لیسانس رشته اقتصاد دانشگاه مازندران و از دبیرستان وارد عرصه موسیقی شد و توی برنامه عصر جدید به اوج شهرت رسید. احتمالاً خیلیاتون شروین رو به واسطه آهنگ برای اولین بار شناختید. این خواننده سال گذشته موفق شد جایزه معتبر گرمی که معتبرترین جایزه موسیقی جهان به حساب میاد رو هم به دست بیاره. ولی خب شروین یه شبه خواننده نشد و یه شبه به این موفقیت نرسید. اون از سنین خیلی کم، یعنی از حدوداً 8 سالگی کار موسیقیش رو شروع کرد. اون در سال 1384 وقتی که فقط 8 سال سن داشت وارد کلاس موسیقی ویولون شد. بعد از گذروندن دوره‌های مختلف موسیقی تصمیم گرفت آینده کاری خود رو هم با هنر موسیقی شکل بده. اون میگه علاقش به موسیقی بعد از دیدن یک کنسرت موسیقی محلی در شهر بابل در استان مازندران در وجود شکل گرفت و بعد ویولون رو و بعد هم سمت یادگیری خودآموز گیتار، پیانو و سازهای دیگه رفت. اون از همون دوران مدرسه شروع به آهنگسازی کرد و قبل از ورود به دانشگاه به صورت حرفه‌ای آهنگسازی میکرد و بعد از ورود به دانشگاه هم به عنوان آهنگساز موسیقی های تئاترهای دانشجویی رو بر عهده میگرفت. در کنار آهنگسازی به عنوان تنظیم کننده ترانه سرا هم کار میکرد تا اینکه تصمیم گرفت وارد عرصه خوانندگی هم بشه که توسط نزدیکانش بسیار مورد تشویق قرار گرفت. شروین در سال 1398 وقتی که 22 ساله بود و دانشجو در برنامه استعدادیابی عصر جدید به تهیه کنندگی و اجرای احسان علی خانی شرکت کرد. اجرای متفاوت و قالب صدای او بسیار مورد توجه قرار گرفت، اما با این حال در مرحله ما قبل نیمه نهایی با آرای مردمی از صعود باز ماند. ولی خب
پیشروی خوبی داشت و تونست از مراحل اولیه بالا بره. شروین علاوه بر سبک پاپ، قطعاتی در سبک موزیک فولک و سنتی هم کار کرده. او با شناخت همه سبک‌ها حالا یه سبک ویژه برای خودش درست کرده که منحصر به فرد خودشه. اون یکی از قطعات موزیک ترکی به نام کوچلره رو هم به صورت اختصاصی اجرا کرده. شروین حاجی‌پور هنوز ازدواج نکرده و در حال حاضر مجرده، اما خودش میگه در ترم اول دانشگاه وارد یه رابطه عاشقانه شد که به سرانجامی نرسید، ولی خب مرجع خیلی از آهنگ‌هایی که توی این روزها میسازه همین تجربه عشقی بوده که توی سالهای پیش داشته. خودش میگه حساسیت فکری زیادی رو روی شخص مورد علاقهش داشت که فکر میکرد این موضوع ریشه ای به جز مشکلات روانی که در گذشته داشته نداره. در نهایت این رابطه به خاطر شیطنت هایی که شروین داشت به دعوا و جدایی ختم شد که آهنگ شاید بهش که توی برنامه عصر جدید هم اجرا کرد برگرفته از این رابطه است. اما خیلی معتقدن که شروع شهرت شروین حاجی‌پور با برنامه عصر جدید احسان علی خانی بود، ولی خب قطعا میتونیم اوج شهرت ایشون رو آهنگ برایه که سال گذشته بعد از اعتراضات مردمی در مرگ مهسا امینی اجرا شد بدونیم. بعد از مرگ مهسا امینی اعتراضات گسترده‌ای شعله‌ور شد که در این بین شروین حاجی‌پور آهنگ برایه رو که برگرفته از توییت‌های مردمی برای این جریان بودش اجرا کرد. این موزیک ویدیو در فضای مجازی چنان مورد استقبال قرار گرفت که فقط در 3 روز بیش از 50 میلیون ویو فقط از پیج خود شروین داشتش، که خب همینم باعث شدش که ماموران امنیتی حساس بشن روی موضوع و شروین توی همون روزهای اول بازداشت شد و ماها هم در زندان بودش. در هفته مهر ماه 1401 خبری منتشر شد مبنی بر اینکه شروین حاجی‌پور به جهت تحریک عواطف و دامن زدن به آشوب‌ها دستگیر شده. با این حال 2 روز بعد خبرگزاری برنا گزارش داد که این خواننده بازداشت نشده و صرفاً طی احضاری به او بابت تشویش به اذهان عمومی و تشویق به اغتشاش تذکر داده شده. اما کمند حاجی‌پور خواهر شروین روز 9 مهر ماه 1401 اطلاع داد که برادرش بعد از احضار به پلیس فتا بازداشت و به اداره اطلاعات ساری مازندران منتقل شد. در نهایت شروین با سپردن وثیقه تونست روز 12 مهر ماه 1401 به آغوش خانواده بازگرده. اما آهنگ برایه به یکی از پربازدیدترین آهنگ‌های دنیا تبدیل شد. مجید کاوه وکیل این خواننده اعلام کرده بود که شروین حاجی آقاپور با دستور قضایی به مدت 6 ماه از کشور ممنوع خروج شده و 2 اتهام فعالیت تبلیغ علیه نظام و ترغیب و تجرین افراد به اعمال خشونت‌آمیز تفهیم شده است. اما شروین بعد از آزادیش از زندان هم یه ویدیو از خودش منتشر کرد و یه متنی رو که انگار بهش دیکته شده بود و حفظ کرده بود رو اومد جلوی دوربین اجرا کرد و خودش رو تابع قوانین ایران دونست. خب این بودش جزئیات انتشار آهنگ جدید شروین حاجی‌پور به نام آشغال که 1 سال و 3 ماه بعد از ترانه برای منتشر شد. حتما نظراتتون رو راجع به این آهنگ تو بخش کامنت ها برای ما بنویسید. یک دنیا هم سپاس برای لایک این ویدیو و سابسکرایب کانال. امیدوارم همیشه شاد و سلامت و پیروز باشید. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدارتون. پیشنهاد میکنم در ادامه هم یکی از این ویدیوها رو تماشا بکنید.